بیننده های عزیز، خواهران و برادران گرامی، سلام و وقتتان بخیر. امید است که صحتمند و سرحال باشین. با تمام اعضای خانواده ها و کودک و حتی یک تعداد دیدیم که پشکک هم دارن، با اون پشکک هایتان خوب باشین. اگر سگک دارین با اون سگک هایتان خوب باشین. تشکر میکنم از کومنت های خیلی خوب و زیبایتان که همیشه می نویسین در پایان ویدیوهای ما و ما هم خوانده گزارش های آینده خود را در نظر میگیریم که به خواست شما باشه. عزیزان گرامی، به سلسله معرفی ولایت افغانستان امروز آمدیم به ولایت زیبای میدان وردک. اما پیش از اینکه من زیاد در این مورد بگویم، باید بگویم که از میدان وردک ما را بسیار میترساندند. میدان وردک نارام است، میدان وردک طالبا است، شما را آرام نمیمانه، خطر مواجه میشه، شما را به اجازه اگر برین از بالا تیراندازی میکنه. قدر گپا شنیده بودیم. اما ما وقتی صبح وقت حرکت کردیم، 6:30 بجه آمدیم به خود میدان شهر رسیدیم. پس از او امرای دکاندارا و امرای یک تعداد مویسپیدا صحبت کردیم که بالاخره ما خو نابلد، ما را ترساندنم، ما چی کنیم و ما میخواهیم که نظر مردم خود داشته باشیم. نظر مردم عادی که زندگی میکنند در قره و قصبات و دهکده های ما، نظر از اونها رو داشته باشیم در رابطه به آتش بسی که بر یک هفته شده. ببینیم که نظر مردم چی است. مردم تشنه صلح هست و در رابطه با صلح چی گفتنیایی دارن اینا. اونا بر ما کم راهنمایی کردن، گفتن اگه به طرف وردک هم برین، اینی طرف طالب ها اونجا وجود دارن هستن و گروه طالب ها همچنان در منطقه جلریز ساحه زایولات اینجا هم هستن. اگر شما بخواید میتونین برین. ما با ترس و لرز رفتیم، آرام آرام احتیاط کرده رفتیم. اما واقعا چیزی که واقعیت است، ما دیدیم با یکی از افراد طالب ها سر خوردیم. اونا واقعا یک میمونوازی خیلی خوب کردن است. ما اینقدر استقبال کردن که هیچ اندازه نداره و حتی چند نفر دیگه شون هم کامد. اونا گفتن که در ساحه مجاهدین اندک اگر آسیب هم به شما برسانه، کسی ما به شما، ما ذمه‌وار هستیم، ما ضمانت میکنیم. آنقدر به ما واقعا وعده دادن. ما تا چند لحظه که در اون منطقه بودیم خیلی بر ما خوشم گذشت. من تشکر میکنم از کسانی که چنین همکاری کردن. ترس و لرز وجود نداشت. اما تا جایی که من فهمیدم، یادآوری شد، گفتن که آتش بس به شکل است که ما حمله نمی کنیم. ما سر نیروهای امنیتی حمله نمی کنیم مثل گذشته. فقط از ساحه خود اگر خارج میشن، به جای میرن، ما او وقت میتونیم که مثلا اونا را مورد تیراندازی قرار بدیم. تا این اندازه را بر ما گفته شده که صرف ما حمله نمی کنیم. اگر ما میبینیم رنجرشان و موترشان این طرف میره، بر ما اجازه است که باید ما بزنیم اونا را. اما چند نفره که منحیث طالب یا از گروه مجاهدین خود را میخواندن بودن اونجا، اونا هم تشنه صلح بودن. آنقدر اونا خسته بودن، گفتن که ما هم تشنه صلح هستیم، صلحی که به نفع مردم افغانستان باشه، صلحی که به نفع اسلام باشه. این نقل قولای از اونا بود و بر ما واقعا جالب است که من حیث یک تبع افغان آمدن با قلب باز گفتن که ما صلح میخواهیم. اما صلحی که آسیب نرسانه به اسلام، صلحی که آسیب نرسانه بر بشر و بشریت. این نقل قولایی بود که گفتیم و واقعا بر ما خوش گذشت. راستی ما را به قسمت های پیشی که بزرگایشان هستن، نیروهای بیشتر گروه طالب ها اونجا است، به ما اجازه داده نشد، به خاطر که امرای بزرگای خود تماس گرفتن. اونا گفتن که باید انتظار بکشن اینا و شماره تماس ما را دارن. به می خاطر گفتن که ما هماهنگی میکنیم، شما را زحمت میتیم، شما بیاین، ما از شما پذیرایی میکنیم، گزارشتون هم بسازین تا زمانی که بزرگای ما بر ما اجازه بدن. ما هم به خاطر از اینکه بیکار نمانیم دوباره پس به شهر آمدیم. خب یک گلاس چای خوردیم، به خاطر که صبح هم وقت حرکت کرده بودیم. الان حدودا ساعت 2:30 بجه است، فکر میکنم مسعود نه، حدودا 2:30 بجه به وقت افغانستان است. آمدیم، ما شهر میدان شهر دیدیم. واقعا وقت شما میایین دشت و دره و کور درا میبینین، خیلی احساس عاشقانه بر شما رخ میده.
امو گپ است که وطن عشق تو افتخارم. واقعا عشق از وطن افتخار هر فرد است. اما ای کاش حداقل برای چند سال ببینه نسل که همسن سال ما است، نسل که از ما که خورتر است و همیشه در جنگ به دنیا آمدن، در جنگ پرورش یافتن، در جنگ زندگی میکنن. ای کاش برای چند سال تجربه شود صلح، که ما مردم افغانستان یک دفعه آشنا شویم با صلح چی است بالاخره؟ صلح بر ما چه برمغان میاره؟ اگر صلح بیاید آنقدر خو میفهمیم که ما به دورترین نقطه کشور ما میتونیم سر بزنیم. ما میتونیم از قرى و قصبات ما با خبری بکنیم با مردم کشور خود. اگر ما پنجشیری هستم میایم به میدان شهر، با مردم تکانه، با مردم جلریز، با مردم نرخ، با مردم ولسوالی نامش چارکی، با خود میدان شهر، با نرخ، با بعض جای دیگه که مربوط به وردک میشه، با این جا آشنا شویم. به غزنی بریم، به اندرد بریم، به بعض جای دیگه بریم. خب کشور خود ماست در یک فضای صلح آرام، هیچ کس به کس آسیب نرسانه، هیچ بیگانه هم وجود نداشته باشه که به ما ضرر برسانه. پس همگی خواهر و برادر هستیم، آرزوی ما صلح هست. ما دعا میکنم امیل از کسایی که بیننده هستن لطفا دست بالا بکنین. خداوند به خیر و خوبی این بار صلح را به افغانستان بیاره، امنیت تامین شود و ما یک آرامش سرتاسری را تجربه بکنیم، ببینیم که چی یک مزه و چی یک لذت داره. آمین. خیلی ملام نیستم، اما اینقدر من نصیحت‌ها و یا دعاهای کردم مثل یک کسی که حداقل 10 سال من ملایی کرده با شما از این گپا. خب جوان هستیم، ناجوان نیستیم، آرزوی ما مطابق یک موضوع است. حالا بیاییم که بریم بگردیم در شهر میدان شهر، در شهر ولایت میدان وردک. اما شهر واقعا خورترک است. اول خوب با اینجا آشنا شوین شما. این چوک عمومی ولایت میدان وردک است. چوک عمومی. یک منارم داره میبینین، یک چمن مقبول هم داره، اما حال هوا سرد است، به او خاطر سبزه ها کم کم خشک شده. فکر میکنم مسعود بالا بریم بر دوستا بگوییم. بله هموطنان عزیزم، این راه به طرف شرق افغانستان رفته. اگر اشتباه نکنم شرق میشه، درست است؟ شرق میشه، این طرف کابل رفتنین. حالا اگر اشتباه کنم خیر مرا ببخشید، کمکم کنین. این راه عمومی کابل است که به طرف کابل میره. ما از امیر آمدیم و وقتی به طرف دست راست شما نگاه میکنین سمت شمال، اگر اشتباه نکنم سمت شمال میشه، درست؟ شما هم بلد هستین؟ خیلی خب بالاخره سمت شمال یا دست راست وقتی شما نگاه میکنین سرکی که رفته به طرف بازار میدان شهر رفته. اینجا بازار است. واقعا همون نموده و یا زیبایی که مربوط به بعض ولایت دوردست میشه، اما زیبایی را این شهر همچنان به خود اختیار نموده. اما وقتی شما به طرف غرب نگاه میکنین، او طرف روبرو مقابلتان اونجا سرک کابل قندهار یا سرکی که به طرف غزنی، قندهار، وردک هم از امیر است و بیشتر ولایات از امیر راه داره. سلام، شما خوب هستین؟ صحت شما خوب؟ تشکر. شما همینجا زندگی میکنین؟ بله، و رفیع و شریف و یان دیوالای باز کارمندای. شما خبرنگار هستین؟ من خبرنگار هستم. بسیار خوب، اینا خیلی خوب. کدام رفیع میگین؟
رفیع متخلص صدیقی؟ صدیقی همکار ماست. انسینفی ما بود دوره پانتون در کابل؟ در پانتون کابل پانتون ژورنال حسنیار صاحب هم خیلی بود. حسنیار صاحب از ما یک دوره پیش بود در طلوع همکاریم بود. خب بسیار خوب. شما اینجا خبرنگار هستین، برای بود به کدام تلویزیون کار میکنی یا رادیو یا کدام؟ من در ریاست کار میکنم. خود در یک ریاست. بله. خیلی خوب، آدم آگاه را یافتیم. همین سمت غرب میشه درست؟ بله. این سمت شمال؟ این سمت شمال همی سره که کابل بامیان خب. از همی این سمت شمال است درست؟ بله تقریبا که من سمت پیشتر شمال است. معرفی کردم بله. گفتم اشتباه نکرده باشم و ایام سمت شرق میشه. نیست سمت شرق تقریبا این سمت میه. این سمت شرق این میشه؟ سمت شرق میه، این غرب، این شمال، این جنوب. بیار ما اشتباه کردیم، یک دفعه دیگه پس از سر میگی. آدم نابلد باشه خیر. به طرف جنوب ما وردک، غزنی و قندار و بالاخره تا ایران. تا ایران. و این سمت این سمت دیگه بامیان و دایکندی و مثلا این سمت به اصطلاح بامیان یا و این سمت دیگه کابل و همون تو شمالی اونا. این سمت لوگر و بالاخره ننگرهار و مشرق زمین. ننگرهار بله. خب این سمت شرق شد. این سمت شرق شد. این سمت غرب شد. غرب شد. این سمت شمال شد. این شمال شد، این جنوب شد. بله. یعنی میگین که کابل در قسمت شمال میدان وردک است. در شمال تقریبا شمال غرب میاد دیگه، در این سمت میاد. خب شمال غرب. خب کابل اونجا است. اونجا است بله. این در این استقامت کابل. ما به طرف قدام مستقیم برید دیگه. خوب کابل میاد. هفته هم امروز ما هر قدر میبینیم که حالا ما را راهنمایی بکنه کدام طرف است. ما که در به اصطلاح مرکز میدانی از این ساحه ما میرخم چی میکنیم که سمت شما هم صوفی کسایی بودین که اونا کلشون جوان مونده، مگم شما یک ذره سفید شدید. بسیار تشکر، خوش شدیم. ما امروز این منطقه رو معرفی میکنیم. تشکر. مصاحبه چیزی کار دارین یا نه؟ اینمی کافی است دیگه. از ما مصاحبه ما اینمی رقم است. وطنی جریان داشت. سب جریان داره. خب خداحافظ. خدمت برای ما باشه. خدا کمتان نکنه. بسیار خوش شدیم. تشکر. بسیار تشکر. لطف کردین. زنده باشین. شرق غرب من نفهمیدم تا هنوزم. شمال جنوب. خب در قسمت جنوب غرب چوک قرار دادیم و در قسمت جنوب غرب چوک بیشتر عکاسخانه و نویسنده عریضه نویسا وجود دارن، کار میکنن، به خاطر از اینکه ولایت خود میدان وردک هم در این نزدیکی ها قرار دارن و کسانی که عریضه و درخواستی و کارهای رسمی دارن میان اینجا عریضه می نویسن و میرن داخل ولایت. و قماندانی امنیه فکر میکنم که در قسمت شمال، یعنی تازه که از سرک کابل داخل چوک میشی نرسیده به چوک میدان شهر، در دست چپ قماندانی امنیه همچنان موقعیت داره. پس شما چند تا تصویر ببینین، باز میریم داخل بازار.